وقتی که طالبان افغانستان را گرفت، من یک پیشبینی کرده بودم که این طالبان به خاطر اینکه از لحاظ سواد و دانش دینی از روش متوسط به پایینی برخوردار هستند و نخبگان دینی در رأس حکومت قرار نگرفتند، جامعه دینی افغانستان را به انحطاط و به بیراهه میکشانند. اگر من رشته پزشکی نابود خواهد شد، اگر نخبه‌ای به سمت دین نرود و نخبگان دینی در رأس نباشند، شبیه حضرت عمر، شبیه صحابه، اینها جامعه را به فساد میکشانند. حال اینکه اگر شخصی دینداری بود و اهل جنگ و جهاد بود، اما از لحاظ فقهی، از لحاظ دینی ضعیف بود و نمیدانست چه کاری باید انجام دهد، سیاستی به خرج دهد، چگونه اقتصاد جامعه را به سمت جلو ببرد، برای کودکان و نوجوانان، خانم‌ها، آقایون چه شیوهی را به کار ببرد، یواش یواش اون ملت از دین زده میشوند و جوانان آن ملت فکر میکنند که دین مایه پیشرفت آنها نیست و جامعهشان را نمیتواند به رشد و تعالی و توسعه و بالندگی برساند. مایوس میشوند و از دین فاصله میگیرند. خدا نکند که یک چنین اتفاقی بیفتد که برای اون جامعه بسیار بسیار جامعه سمت تباهی و ویرانی میره. استاد ارجمند، آیا شخصی که جهاد کرده لشکره خوب میجنگه، آیا میتونه خوب هم کشورداری کنه؟ اون کسی که میجنگه باید در ارتش افغانستان باشه و اون کسی که نخبه دینی افغانستان باید حکومت کنه. درست. در زمین صحبت کنید. چشم. پیغمبر هم گفته که در آخر زمان یواش یواش ملت ها از دین فاصله میگیرند. یک همینی که نخبه های دینی رأس حکومت نیستن، بلکه بی سوادان دینی، یعنی یک سری اطلاعاتی دارن اما نمیدونن چی کار باید انجام دهن. درست. و السلام علیکم و رحمت الله. علیکم السلام و رحمت الله و برکاته. دقیقا همین چیز رو ما در سیرت رسول الله صلی الله علیه و سلم داریم میبینیم. رسول الله صلی الله علیه و سلم مثلا اشخاصی رو مانند اسامه بن زید سرلشکر تعیین میکنه، در حالی که مثلا در بین صحابه پیرتر، با تجربه تر، متقی تر، سابقه دارتر در اسلام از اسامه بن زید هستن. ابوبکر هست، علی هست، عمر هست، عثمان هست، طلحه هست، زبیر هست. چرا اسامه بن زید تعیین میشه؟ چرا وقتی که بعضی از شهرها و ولایتها و فتح میشه، مثلا مکه فتح میشه، یک صحابی ناشناس به نام عتاب رو که زیاد معروف نیست در بین صحابه به عنوان امیر در مکه تعیین میکنن؟ چرا ابوبکر و عمر رو تعیین نمیکنن؟ چرا علی رو تعیین نمیکنن؟ چرا طلحه و زبیر رو تعیین نمیکنن؟ وقتی که ابوذر رضی الله تعالی عنه عابد زاهد صحابه، یعنی در بین صحابه متقیتر و عابدتر از ابوذر نبود، میاد میگه یا رسول الله به منم یک وظیفه بدید. رسول الله صلی الله علیه و سلم میفرمایند یا اباذر انها امانه و یوم القیامه حسره. انت امرؤ ضعیف. تو یک آدم ضعیف هستی. ضعیف به معنی نیست که مثلا لاغر است، زور بازو نداره. چون در حکومت داری، در امارت، تنها این که متقی است، عابد است، زاهد است کافی نیست. باید شخصیت قوی داشته باشه، باید سیاست قوی داشته باشه، باید قدرت نظامی قوی داشته باشه. تنها عابد بودن و زاهد بودن و روزه و نماز خواندن که کافی نیست. اگر بر اساس علم و تقوا می بود باید ابوذر میشد
خلیفه مسلمان ها. اما رسول الله صلی الله علیه و سلم هیچ وظیفه به ابوذر ندادن. برعکس خالد ابن ولید میاد، 2 روز نشده که مسلمان شده، فرمانده لشکر تعیین میشه. چون رسول الله صلی الله علیه و سلم بر اساس شایستگی، نه تنها شایستگی دینی، شایستگی سیاسی، اجتماعی، نظامی، شخصیتی تعیین میکردن. مثالی که من همیشه زدم، سوالی که تا الان هم برای من لا ینحل مانده، رسول الله صلی الله علیه و سلم از مکه به مدینه هجرت میکنن، سفری سرنوشت ساز، سفری مهم، مسئله مرگ و زندگی مطرح است. کفار قریش 200 تا شتر جایزه تعیین کردن به کسی که مرده و زنده رسول الله صلی الله علیه و سلم رو بیاره. 200 تا شتر. یک انسان ناشناسی رو رسول الله صلی الله علیه و سلم به عنوان راهنمای خودشون انتخاب میکنن، تعیین میکنن، اسمش از عبدالله ابن اریقید. در مقابل 2 تا شتر، اجرتش 2 تا شتر است، پاداشش، معاشش، دستمزدش 2 تا شتر. رسول الله صلی الله علیه و سلم رو از نزدیکترین را، از بهترین را، از امنترین را در کمترین فرصت بدون مشکلات و سختی به مدینه میرسانه و اون راه رو ما در برنامه سیرت تقریبا 18 روز این راه رو رفتیم و نزدیک دیدیم راهی که در اونجا گیاه هست، آب هست، چشمه هست، برعکس راه اصلی که این چیزها رو نداره. از مناطقی گذشتیم که اصلا باورتون نمیشه که مثلا از غدیر خم، از این مناطق قبوا، از این مناطق میگذری که اصلا باورتون نمیشه که اینجا مثلا عربستان سعودی است. سرسبز، باغ‌ها وجود داره. خب آیا پیامبر صلی الله علیه و سلم بر اساس تفکر ما، ملاهای ما، علمای ما یا سازمان‌های اسلامی ما یا احزاب اسلامی ما باید یا حضرت آیت الله العظما رو تعیین میکرد یا حضرت مولانا رو یا حضرت مفتی رو یا حضرت مولوی رو یا حضرت حجت الاسلام رو باید تعیین میکرد که راهنمایشون باشه؟ یعنی به این معنی که باید مثلا سعد ابن عباده، سعد ابن معاذ، عمر، ابوبکر، طلحه، زبیر، علی، یک از اینا باید راهنمای پیامبر می بود. چرا یک مشرکی که اصلا ایمان نیاورده به رسول الله صلی الله علیه وسلم اما ایشون میشه راهنمای پیامبر، در حالی که میتونست که پیامبر و حضرت ابوبکر رو بکشه، ترور بکنه، بره 200 شتر جایزه بگیره؟ اما چه انسانی بود این که از 200 شتر گذشت، این همه مشقت هم به جان خود خرید، با جان خودش بازی کرد. اگر مشرکین خبر میشدن پدرشو در می آوردن و آخرش هم با 2 شتر پیامبر رو به مدینه رساند. یکی اومد فکر کرد چرا پیامبر اون رو تعیین کرد؟ انتخاب شخص مناسب در مکان مناسب در زمان مناسب یعنی چی؟ به اصطلاح امروز شایسته سالاری. امروز سبب شکست مؤسسات اسلامی، شرکت‌های اسلامی، احزاب اسلامی، گروه‌های اسلامی، دانشگاه‌های اسلامی که در رأس اون جناب شیخ علامه دکتر مولانا مفتی آیت الله حجت الاسلام قرار داره، سببش چی است؟ چرا شکست میخورن مؤسسات اسلامی؟ 4 سال کار میکنن، بعد از اون از هم میپاشن. چون حضرت مفتی و شیخ الاسلام همه کار است. برای اداره یک مؤسسه، یک شرکتی که حالا از طرف 4 تا مسلمان درست شده، ملا و مولوی و مفتی و شیخ الاسلام و آیت الله نیاز نیست، مدیر نیاز است، کسی که اداره خونده باشه. برای اداره یک حزب سیاسی یک کسی نیاز است که از علوم سیاسی، از روابط بین الملل، از علم اجتماع، از این مسائل آگاه باشه. نه اینکه حضرت علامه مفتی شیخ الاسلام بیاد رئیس حزب بشه و بعد از اون هم حزب رو بگن بکشه، هم با سرنوشت میلیون ها نفر از مسلمان ها بازی بکنه، کاری که امروز در افغانستان داره صورت میگیره. 4 تا ملا سرنوشت ملت رو به دست گرفتن، هر گپی که میشه یک کتاب زردی رو که از قصه خانی خریدن باز میکنن
چهار کتاب که در روایت راغله ده بعد همه ملت رو در بدر کردن. اینطوری که نمیشه حکومت داری کرد. این به فرموده این دوست و برادر عزیزمون در اسلام چرا رسول الله صلی الله علیه و سلم مثلا به بنی امیه امارت دادن؟ چرا؟ به خاطر اینکه بنی امیه اهل حکومت و سیاست بودن. شما ببینید در دوره رسول الله صلی الله علیه و سلم غیر از جعفر رسول الله صلی الله علیه و سلم فکر نمی کنم به کسی دیگری از بنی هاشم امارت یا سرلشکری یا مثلا مسئولیت یک شهر یک ولایتی رو داده باشن. نه اینکه نقصی در بنی هاشم هست، چون حکومتداری گفتم فقط در حکومتداری در اداره در ریاست در امارت تنها دینداری و تقوا و پرهیزگاری کافی نیست. حکمت نیاز است، سیاست نیاز است، اداره نیاز است که متاسفانه این مسئله رو امروز خیلی از مسلمان ها در نظر نمیگیرن و این سبب شکست و سبب بدبختی و سبب برشکستگی مؤسسات و احزاب و گروه های اسلامی میشه.